سه تا فیلم بهتون معرفی میکنم تو ژانر کمدی. مطمئنم این فیلم‌ها رو ندیدید. از قلم افتادن. چرا؟ برای اینکه اون زمانی که اکران شدن کسی این فیلم‌ها رو تحویل نگرفت. خوش اومدید مووی دیلر. اول از همه میخواستم ازتون تشکر کنم. از همه کسایی که منو همراهی کردن، لایک کردن، کامنت گذاشتن، ساب کردن و یه جورایی کانال رو حمایت کردن. ممنونم از لطفتون. توی این برنامه میخوام سه تا فیلم بهتون معرفی کنم. زود تون سریع. این فیلم‌ها کمدی ان. شاید اسمشون رو شنیده باشید ولی به احتمال زیاد خیلی ساده از کنارشون رد شدید. چرا؟ چون این فیلم‌ها تو زمان خودشون خیلی کم دیده شدن. کسی خیلی بهشون توجه نکرد. یه چیزی این اول بهتون بگم. فیلم‌ها خیلی قدیمی نیستن ولی الان توی سال 2025 خیلی طرفدار پیدا کردن. بین عشاق سینما یه جورایی طرفدارای خوره دارن. یه جورایی کالت شدن. منظورم از فیلم‌های کالت اون فیلم‌های خیلی قدیم دهه 70 و 80 و 90 نیست. قطعاً سراغ اون فیلم‌ها هم میریم. ولی یه سری فیلم کالت هم داریم برای همین 10-15 سال اخیر هستن. فیلم‌هایی که الان مورد توجه قرار گرفتن. الان بین سینما دوستا محبوب شدن. تو این برنامه سه تا از اون کمدیاشو بهتون معرفی میکنم. بریم داشته باشیم فیلم اول. سال 2007 یه فیلم اومد به نام هات راد. این یه کمدی بدلکاری بود که شوخیاش تبدیل به میم شدن و همین میم شدنشون باعث شد که فیلم دوباره معروف بشه. فیلم به کارگردانی آکیوا شیفره که فیلم خیلی مهمی نساخته. اندی سامبرگ، بیل هدر هم توی فیلم بازی کردن. اندی سامبرگ هم شاید خیلی معروف نباشه. بین سینما دوستا اوکی شاید اسمش شنیده باشن. بیل هدر هم معروف ترین کاری که ازش دیدید مسلماً سریال بری. فیلم داستان راد یه بدلکار بی‌استعداد اما با اعتماد به نفسی که میخواد یه پرش خطرناک انجام بده تا پول جراحی ناپدریشو در بیاره. فقط مشکل اینه که هیچ استعدادی توی بدلکاری نداره. کیف کردی خلاصه داستانو؟ همین خلاصه باعث میشه که تو بری فیلمو ببینی. یه بدلکاری که بدلکاری بلد نیست. این فیلم جوریه که هیچ چیزی توش درست جلو نمیره و دقیقا همینه که خنده دارش کرده. شخصیت اندی سامبرگ خیلی به این نقش میاد. من تو فیلم‌های دیگه چند بار دیده بودمش، نقش فرعی بازی کرده بود ولی فکر کنم مهمترین فیلمی که بازی کرده دقیقا همینه. یه موضوع دیگه، صحنه‌های بدلکاری توی فیلم و شوخیایی که این چند تا دوست با هم انجام میدن خیلی بانمک از آب در اومده. بهتون پیشنهاد میدم که حتما نگاه کنید. شاید اوایلش خیلی نتونید با این شوخی‌ها ارتباط برقرار کنید ولی 10 دقیقه یه ربع که بگذره مطمئنا روده‌بر میشید از خنده. در کل فیلمیه که خیلی دیر فهمیدیم چقدر خنده داره. فیلم دوم نایس گای، آدمای باحال، محصول 2016 با بازیگر محبوب خودم رایان گاسلینگ، راسل کرو، به کارگردانی شین بلک. این فیلم یه کمدی اکشن نواره. منظورم چیه؟ منظورم که تو حال هوای دهه 70 میگذره. با همون لباسا، سیبیلا، ماشینا، انگار شما دارید توی لس آنجلس دهه 70 قدم میزنید. یه کارگاه خنگ و یه بزن بهادر عجیب غریب توی پرونده قتل گیر میافتن. چیزی که از یه پرونده معمولی شروع میشه کم کم تبدیل به یه توطئه خیلی بزرگتر میشه. شاید چیز زیادی تو خلاصه داستان بهتون لو نداده باشم ولی از من بشنوید. فوق العاده است. She's in danger, man. We have to do something about it. She's dead. She's not dead. She's not dead. یکی از اون فیلمایی که وقتی من خودم دفعه اول دیدم خیلی خوشم اومد. 2-3 سال که ازش گذشت، دفعه دوم که دیدم خیلی بیشتر خوشم اومد. با شوخی‌ها خیلی بیشتر تونستم ارتباط برقرار کنم و اصلا اون حال و هوای فیلم و شخصیت رایان گاسلینگ توی فیلم عالی در اومده. این دو نفر یکی از باحال‌ترین زوجای سینمایی رو ساختن تو این فیلم. شوخی‌ها خیلی باحاله، از اون طرف انگار که یه هوشی پشتشه. قشنگ معلومه که نویسنده میدونسته چی میخواد. یه ترکیب اکشن و کمدیه که تقریبا من توی هیچ فیلمی توی این 10-15 سال اخیر ندیدم. شما فکر کن انگار که مستر بین رو با شرلوک هولمز ترکیب کنی. چی در میاد؟ یه نکته مهم، رایان گاسلینگ توی این فیلم عالیه. شما همیشه فکر میکنید که گاسلینگ باید نقشه جدی، نقشه عاشقانه و کلا اون استایل نقشه رو بازی کنه. ولی از من بشنوید، این یکی از بهترین نقشه‌ای که بازی کرده. توی این نقش کمدی عالی جا افتاده. مخصوصا اون سکانسایی که با دخترش بازی میکنه. نکته آخر،
اگر فیلمی مثل بد بویز رو دوست دارید قطعا از این فیلم خیلی خیلی بیشتر خوشتون میاد. پس معطل نکنید. نایس گایز. فیلم سوم، اسکات پیلگریم بر علیه دنیا، محصول 2010 به کارگردان مورد علاقه خودم ادگار رایت. گیم، کامیک و یه دیوونگی محض. تیم بازیگری این فیلم خیلی باحاله. مایکل سرا، کریس ایوانز، مری الیزابت وینستد و کیرن کالکین. همین بازیگری که امسال برای نقش مکمل مرد برنده اسکار شد. البته همه این بازیگرا اون موقع خیلی شناخته شده نبودن. ولی این از اون فیلماییه که دقیقاً یه جامپ بزرگ بود توی کارنامه بازیگریشون. فیلم داستان اسکات پیلگریمه، یه نوازنده بیکار که تو زندگیش هیچ موفقیتی نداشته. ولی به صورت اتفاقی عاشق دختر میشه به نام رامونا و برای به دست آوردنش باید با 7 اکسش بجنگه. اونم به صورت بازی ویدیویی. بله، درست شنیدید. به صورت بازی ویدیویی. Prepare to feel the wrath of the League of Evil Exes. به ترکیبی از کامیک و بازی‌های ویدیویی و این خیلی جالب در اومده. من کمتر فیلمی رو دیدم که انقدر باحال و جالب بتونه از این ترکیب استفاده کنه. اسکات پیلگریم برای به دست آوردن دل این دختره باید بره با دونه دونه این اکسا بجنگه و جنگی که بین این شخصیت‌ها اتفاق میفته به صورت گیمه و فوق‌العاده خنده داره و فوق‌العاده فانه و فوق‌العاده بهتون خوش میگذره. مخصوصا کسایی که گیم بازی کردن، گیم‌های قدیمی، یه جورایی نوستالژی برای دهه 90 و اوایل 2000. اونا خیلی زیاد میتونن با فیلم ارتباط برقرار کنن. اصلا شما فکر میکنی که اون گیما رو داری زنده بازی میکنی. بهت قول میدم این از خواستنی فیلم‌های عمرت میشه که دیدی تا حالا. خلاصه فیلم پر از این افکت‌های گرافیکیه به اضافه شوخیایی که با هم میکنن. شخصیت‌ها خیلی شوخی‌های جالبی میکنن. فیلم اصلا از ریتم نمیفته و تمام مدت با سرعت هر چه تمام‌تر میره جلو. انقدر شوخی‌ها توی فیلم زیاده باید چند بار فیلم رو ببینی که درست متوجه همه شوخی‌ها بشی. گیم‌هایی مثل زلدا، استریت فایتر، دراگون بال خیلی بهشون ارجاع داده میشه توی فیلم و در کل بهتون بگم با دیدن یک یا هر سه تا این فیلم‌ها کلی بهتون خوش میگذره. شاید شما هم مثل من این فیلم‌ها رو فراموش کرده بودید یا ندیده بودید یا اصلا از قلم انداخته بودید. ولی بهتون قول میدم بهتون خوش میگذره. در آخر یه تشکر ویژه از همتون دوباره و اینی که مثل همیشه کامنت برام بذارید، لایک کنید، سابسکرایب کنید. اون زنگوله هم اگه دوست داشتید بزنید تا از ویدیوهای جدیدم با خبر بشید. منتظر کامنتاتون هستم تا ویدیو بعدی.